به قسمت دوم پرونده نیان خوش اومدید و اگر قسمت اول رو ندیدید برید اول قسمت اول رو ببینید. من همینجا منتظرتون میمونم. قبل از شروع باید اینو بهتون بگم که مثل خیلیای دیگه این پرونده رو میتونستم توی 20 دقیقه کاور کنم و فقط اطلاعاتی رو بهتون بدم که همه جا منتشر شده و جزئیات بیشتر رو باهاتون در میون نذارم. اما چون این پرونده هنوز در جریانه و توی مراحل اولیه است، طبیعیه که این پرونده 3 تا قسمت داشته باشه و تا الان شما یک قسمت رو دیدید و این قسمت دومه. قسمت سوم زمانی منتشر میشه که این پرونده به یک نتیجه درست برسه و بعد اطلاعات کاملش و نتیجه دادگاه ها براتون منتشر شه. اما ممکنه تکلیف این پرونده 1 سال زمان ببره تا کامل روشن شه، شایدم بیشتر. پدر نیان همچنان توی بازداشته و نم پس نمیده و پلیس احتمال اینکه پدر نیان توی این تجاوز دست داشته باشه یا ازش اطلاع داشته باشه رو رد میکنه و میگه همچنان تحقیقات ادامه داره. پلیس فرزانه مادر نیان رو هم برای بازجویی احضار کرده بود، اما در جریان بود که این مادر به مدت 3 سال و نیم بچهش رو ندیده. برای اینکه بتونن تیکه های پازل رو کنار هم بچینن، پلیس باید با همه نزدیکان صحبت میکرد و داستان رو از زاویه‌های مختلف میشنید تا بتونه اظهارات افراد مختلف رو کنار هم بذاره تا متهم و مظنون اصلی رو پیدا کنه. با این روش پلیس خیلی سریع متوجه میشه که چه کسی توی بازجویی ها استرس داره، چه کسی حرفهاش متناقضه، کدومشون حرفهاش رو عوض میکنه و کدوم یکی جزئیات رو فراموش میکنه. اما توی خیلی از پرونده ها اصلا کار به اینجاها نمیکشه و وقتی پلیس وارد اتاق بازجویی میشه خود مظنون شروع میکنه بدون کوچکترین فشاری به همه چیز اعتراف میکنه. اون پسر 19 ساله که اهل سقز بود بدون کوچکترین فشاری بعد از ورود بازجو به اتاق بازجویی وقت بقیه رو نمیگیره و بلافاصله به تمام کارهای وحشتناکی که با نیان کرده بود اعتراف میکنه و با جزئیات برای بازپرس تعریف میکنه که چه اقداماتی کرده و علت این عمل وحشیانش رو اینجوری توضیح میده. کیوان از روز اول گفته بود قصد ازدواج مجدد داره و خواهر من هم به امید اینکه قراره با این مرد دوباره ازدواج کنه با اون وارد رابطه شد. من به هیچ عنوان از رابطهشون راضی نبودم، اما خواهرم حاضر شده بود نقنق‌های این بچه رو تحمل کنه تا کیوان باهاش ازدواج کنه. اما کیوان اخلاقش مفت نمیارزید و خیلی عصبی بود و بارها جلوی من و مادرم روی خواهرم دست بلند کرده بود. به دختر خودشم جلوی ما رحم نمی‌کرد و تنبیهش می‌کرد و روش دست بلند می‌کرد. اشتباه بزرگش این بود که دل خواهر من رو شکست، با ناموسم بازی کرد و بعد خواهرم رو گردن نگرفت و گفت قصد ازدواج نداره. منم دقیقاً همین کار رو با ناموسش کردم تا تاوان این بی‌ناموسیشو بده. این پسر هنوز ادعای جدیدی به اظهاراتش اضافه نکرده، مخصوصاً بابت اون 5-6 ماهی که توی خونه کیوان رفت آمد داشته و این طفل معصوم رو مورد اذیت و آزار جنسی قرار میداده. هنوز هیچ حرفی بابت دفاع یا اظهار پشیمونی نزده. اون مادر و دختر به اتهام شراکت در تنبیه و آزار و اذیت نیان دستگیر شدن و اتهاماتشون رو پذیرفتن. دوست دختر کیوان ادعا کرده که نیان به شدت اذیتشون میکرده و همیشه یک فاصله بین اون و کیوان مینداخته و مدام کیوان رو تحت تاثیر قرار میداده. روز حادثه رو اینطور توصیف میکنه که وقتی از در خونه وارد شدن و نیان رو توی اون شرایط و توی اون حال دیدن متوجه کار وحشتناک برادرش با نیان شده بود. عمیقاً احساس میکرد که برادرش به خاطر حس انتقامجویی دست به چنین کاری زده و صرفاً فقط به خاطر خواهرش چنین کاری کرده و الان نوبت اونه که برادرش رو از این مخمسه نجات بده. همچنین ادامه میده با کمک مادرم قرص‌های بیشتری به خورد نیان دادیم تا نیان به صورت کاملا طبیعی به کما بره و فوت کنه، اما کیوان کار رو خراب کرد. اگر کیوان اون روز به صورت نیان سیلی نزده بود و نیان از هوش نرفته بود و بعد کیوان روی به هوش نیومدن اون حساس نشده بود و
اون رو به مطب دکتر نبرده بود، الان نیان مرده بود و هیچ کس به ما شک نمی‌کرد. مادر دوست دختر کیوان هم توی اظهاراتش گفته من هر کاری کردم برای خیر و صلاح بچه هام بود و به هیچ عنوان دلم نمیخواست این بچه بمیره. فقط دوست نداشتم یه وقت خدایی نکرده نیان دهنش رو جلوی کیوان باز کنه و پسرم رو بهش لو بده. همونطور که میدونید علت خونریزی نیان پارگی واژن بود، اما طی این 5-6 ماهی که این پسر به نیان دست درازی کرده بود، این رابطه فقط از واژن نبود، بلکه این پسر این عمل وحشیانه رو از مقعد هم برقرار کرده بود و نیان هم خونریزی واژن داشت هم خونریزی مقعد. شاید با خودتون بگید اگر قبلا هم این پسر به نیان دست درازی کرده چطور الان دچار خونریزی شده؟ چون قبلا این عمل کثیف رو با ملاحظه انجام میداده تا کسی بو نبره و متوجه نشه، اما این بار کینه و انتقامجویی رو چاشنی تجاوز کرده بود و براش مهم نبود کسی بفهمه. اتفاقا این بار جوری رفتار کرده بود که کیوان متوجه این عمل وحشیانش بشه و بهش ضربه بدی وارد شه. عاملین اصلی این پرونده که 4 نفر بودن دستگیر شدن و به مراجع قضایی تحویل داده شدن تا این پرونده در سریع‌ترین زمان ممکن بررسی و رسیدگی شه. فرزانه مادر نیان خواستار قصاصه و میگه دوست دارم همونطور که نیان زجر کشید عاملین این جنایت هم زجر بکشن. بعد از قتل نیان مردم این شهر روز جمعه 5 بهمن ماه رفتن جلوی در فرمانداری شهر و شعار دادن و میگفتن حق نیان رو میگیریم و اعتراض خودشون رو نسبت به این جنایت نشون دادن. خشم عمومی از این فاجعه غیر انسانی خیلی از مردم این شهر رو به اعتراض واداشت، مخصوصاً خانوم‌ها رو که با تحسن و نشستن مقابل این مکان خواستار شفاف‌سازی و پاسخگویی مقامات در این مورد شدن. توی این تحسن که از صبح جمعه شروع شده بود، فرماندار شهر با مردم صحبت کرد و ازشون خواست که از پیش داوری و قضاوت دوری کنن. همچنین در مورد این جنایت برای مردم صحبت کرد و توضیح داد و بهشون وعده داد که احتمال زیاد عاملین این جنایت سنگسار شن. مردم با شنیدن خبر سنگسار شدن خوشحال شدن. این در صورتیه که میگن سالهاست مردم دارن تلاش میکنن جلوی اجرای حکم سنگسار رو بگیرن. اما مردم به قدری از این جنایت عصبی بودن که نسبت به این خبر هیچ واکنشی نشون ندادن. به مردم گفتن اگر میخواید این جریان سریعتر پیش بره، نامه‌ای برای برخورد با عاملین این جنایت بنویسید تا بتونیم اشد مجازات رو براشون بگیریم. بعد از این ماجرا وقتی شناسنامه نیان رو از مادرش خواستن، فرزانه به مقامات گفت که شناسنامه نیان دست پدرش بوده. برای همین فرزانه رو به صحنه جرم، یعنی همون واحد آپارتمانی که توش این اتفاق افتاده بود، میبرن تا اونجا رو بگرده و شناسنامه رو پیدا کنه و تحویل مقامات بده. جایی که فرزانه رو میبرن تا شناسنامه نیان رو پیدا کنه، واحدی از یک آپارتمان بوده که طبق گفته‌های فرزانه جز یک موکت و چند وسیله از نیان هیچ چیز دیگه‌ای توی این خونه به چشم نمیخورده و بیشتر شبیه محل زندگی یک باند بوده تا اعضای یک خانواده. فرزانه میگه قبلا شنیده بوده که اینا چند خونه مختلف رو اجاره کردن و اصلا خبر نداره که شغل اینها چی بوده و مشغول چه کاری بودن. همچنین میگه من قصدم زندگی کردن بود و دلم نمیخواست نیان رو آواره کنم، چون خودم بچه طلاق بودم. دوست نداشتم نیان هم به سرنوشت من دوچار شه. میترسیدم و اگر درخواست طلاق میدادم دادگاه حضانت بچه رو به من نمیداد. برای همین تصمیم داشتم توی هر شرایطی به خاطر دخترم زندگی کنم. فکر میکردم همسرم درست میشه، اما 3 سال و نیم کیوان نذاشت من حتی دخترم رو ببینم. فرزانه میگه حتی برای تولد نیان لباس و کفش خریدم و با یکی از دوستهای کیوان هماهنگ کردم که برم خونه اون دوست کیوان و اون دوست کیوان با کیوان تماس بگیره، راضیش کنه تا نیان رو به خونه اونها بیاره تا من بتونم بچم رو اونجا ببینم. اما کیوان نه تنها بچه رو به اون خونه
نیاورد، بلکه به اون دوست خودش هم کلی فحاشی کرد و رابطه‌شو با اون دوستش قطع کرد و من به مدت 3 سال و نیم از بچم خبر نداشتم که کجا داره زندگی میکنه، توی کدوم منطقه. هرچی هم به کلانتری و دادگاه مراجعه میکردم بهم میگفتن برو اول آدرس بچه رو پیدا کن، ببین کجا زندگی میکنن، آدرس رو به ما بده، ما میریم بچه رو تحویل میگیریم و تحویلت میدیم. فرزانه میگه از طرف دادگاه حکم داشتم ولی کیوان 1 ماه توی یک منطقه و 2 ماه توی منطقه دیگه زندگی میکرد. وظیفه پلیس بود بچه منو پیدا کنه و تحویلم بده، اما از سر خودشون بازم میکردن. افرادی که به من گفتن مادر نیستم و چرا بچه‌مو نیاوردم پیش خودم متوجه نمیشن چقدر سخته حکم رسمی از دادگاه بگیری که بتونی بچه رو ببینی اما حتی ندونی بچت کجا با کی داره زندگی میکنه، شکمش سیره یا نه. فرزانه میگه اولین و آخرین دیدار من و نیان بعد از 3 سال و نیم از نزدیک همونجا توی بیمارستان بود، اما متاسفانه دخترم نمیتونست چشماشو باز کنه و ببینه که مادرش بالاخره اومد. برای مردم سواله که با وجود عدم صلاحیت این پدر چطور قانون این بچه رو به پدر واگذار کرده و با وجود شکایت‌های مکرر قانون هیچ اقدامی نکرده. در جدایی فرزانه و کیوان، فرزانه توی دادگاه گفته بود که کیوان مدام اون رو اذیت میکنه، کتک میزنه و حتی قاشق داغ روی بدنش میذاره. چطور قانون اجازه میده که دختری با چنین پدری زیر یک سقف زندگی کنه؟ چون این پدر قبلا به مادر این دختر آسیب زده، پس احتمال اینکه به این بچه هم آسیب بزنه زیاده. اما چیزی که عجیبه حرفهای اطرافیان و اقوام کیوان در مورد کیوانه. اونا میگن به هیچ عنوان کیوان آدم عصبی نبوده و کسی که اینجا داره دروغ میگه و بی‌مسئولیت فرزانه است. میگن اظهارات فرزانه همش دروغ و کذبه و همه اینها رو از خودش درآورده تا سرپوشی روی خیانتی که به کیوان کرده بذاره. همشون بر این باورن که فرزانه به کیوان خیانت کرده و بعد کیوان و بچه رو ترک کرده و این زن فوق‌العاده بددهن و بیرحمه. یا مثلا یکی از اقوام کیوان گفته فرزانه برای خودنمایی اومده جلوی دوربین و فیلم گرفته تا بتونه افکار مردم رو شستشو بده. اگر راست میگفت قبل از اینکه این اتفاقها بیفته میومد جلوی دوربین یه فیلم میگرفت و منتشر میکرد، به مردم میگفت شوهرم اجازه نمیده دخترم رو ببینم، چرا الان یادش افتاده؟ مورد بعدی که خانواده کیوان براشون خیلی عجیبه این بود که چرا خاله نیان و مادر بزرگ نیان جلوی دوربین مشکی نپوشیده بودن؟ مگه این خانواده عزادار نیستن؟ در مورد این حواشی نمیشه قضاوت کرد چون شناخت کافی از فرزانه یا کیوان نداریم و داستان رو تا الان یک طرفه شنیدیم. در مورد اینکه چرا حضانت نیان رو به فرزانه ندادن میگن به خاطر اینه که کیوان به فرزانه اتهام کودک آزاری زده و با وجود اینکه فرزانه از اون پرونده تبرئه شده مراحل گرفتن نیان براش سخت‌تر میشه و حتی ممکنه براش غیر ممکن شه با وجود اینکه اون پرونده بسته شده. همچنین فرزانه از کیوان شکایت میکنه و میگه تمام بدن این بچه زخم و کبود بوده. چطور ممکنه این پدر توی این مدت متوجه این کبودی ها و زخم ها نشده باشه؟ حالا یه پسر 19 ساله رو آوردن دارن میگن تمام این شکنجه های جنسی و آزار و اذیت ها، زخم و کبودی ها کار این پسر بوده و میگه من این داستانی که ساختن رو باور نمی‌کنم. میگه حس میکنم کیوان توی این شکنجه ها دست داشته یا با خبر بوده اما به خاطر زنی که توی زندگیش بوده حرفی نمیزده و نسبت به بچهش بی‌مسئولیت بوده. فرزانه میگه وقتی کیوان نیان رو برده مطب دکتر، به دکتر گفته نیان خودش اشتباهی قرص خورده و بعد از انتقالش به بیمارستان سعی کرده فرار کنه و بعد گوشی تلفنش رو گم و گور کرده چون قطعا توی اون تلفن مدارک مهمی بوده که با پیدا شدنش پای خودش گیر میافتاده. اگر کاری نکردی چرا قصد فرار داشتی؟ چرا به دکتر دروغ گفتی و بعد چرا تلفنت رو گم و گور کردی؟ شاید هم راست میگه و واقعا از همه چیز بیخبر بوده و حرفهای دوست دخترش رو باور کرده و همون حرفهایی که اون دوست دخترش بهش گفته این بچه قرص اشتباه خورده اونا رو به پزشک منتقل کرده. اما در مورد فرار کردنش و گم و گور کردن موبایلش نمیشه حرفی زد.
یه فیلم از نیان موجوده که احتمالاً پدرش اون رو گرفته. توی این فیلم نیان داره دلتنگی میکنه برای مادرش و میگه دوست داره مادرش آشتی کنه و برگرده. خیلی ها بعد از دیدن این فیلم بر این باورن که این بچه داره حقیقت رو میگه. داره میگه کاش مامان آشتی کنه و برگرده. این یعنی فرزانه شوهر و بچهش رو رها کرده، ترک کرده و رفته. ولی باید اینو بهتون بگم، توی خیلی از طلاق‌ها وقتی پدر و مادر از هم جدا میشن و بچه سن کمی داره، قوه تشخیص این رو نداره که مقصر اصلی این جدایی کیه و اصلا مشکل پدر مادرم سر چیه. پدر مادر زرنگی میکنن، از روی افکار مریضی که دارن ذهن این بچه رو اونجوری که خودشون دلشون میخواد شست و شو میدن، حرفهایی رو بهش میزنن که دوست دارن اون بچه باور کنه، نه حقیقت واقعی رابطهشون رو. مثلا اگر مادر بچه رو از خونه بیرون کنی و بعد وقتی بچه سراغ مادرش رو میگیره بهش بگی مامان منو تو رو ول کرد چون تو رو دوستت نداشت، این بچه تا ابد این حرف توی ذهنش میمونه و نمیتونه تشخیص بده که چرا مامانم نباید منو دوست داشته باشه، چرا اصلا باید ترکمون کنه و اینو باور میکنه، چیزی که والدینش بهش میگن. در واقع خیلی کم پیش میاد که پدر مادری بعد از جدایی بشینن با بچه هاشون صحبت کنن و به بچه بگن ما هر دومون مقصر بودیم، از اینجا به بعد دیگه نمیتونستیم با هم زندگی کنیم، جدا شدیم. بلکه تلاش میکنن آدم بدی از اون مادر یا پدری که از رابطه خارج شده بسازن و خودشون رو آدم خوبه جلوه بدن و اون فردی که بهش ظلم شده تا بتونن بچهشون رو بیشتر به خودشون وابسته نگه دارن. همچنان روند تحقیقات ادامه داره و امیدواریم مجرمین این پرونده جوری مجازات بشن که هیچکس جرئت نکنه به بدن و روح فرد دیگه‌ای تعرض کنه. ای کاش یاد بگیریم بعد از جدایی و طلاق بچه‌هامون رو دست آدمای ناامن نسپاریم. ممکنه یه آقایی یا یه خانومی برای شما عزیز باشه یا به دلتون بشینه، اما لزوماً این به این معنی نیست که اون فرد میتونه برای بچه‌تون آدم امنی باشه. ممکنه اون فرد برای شما جذاب باشه، اما به این هم باید فکر کنید که شاید اون آدم جدید از بچه شما متنفره و بچه شما رو به چشم یک مزاحم توی رابطه میبینه. خیلی به ندرت پیش میاد که مردی یا زنی بتونه به خوبی نقش نامادری یا ناپدری رو خوب ایفا کنه و پرونده های کمی بابت این نداشتیم که مجرمین اصلی، متجاوزین اصلی ناپدری و نامادری ها بودن و صرفاً هدفشون این بوده که از دست بچه طرف مقابلشون راحت شن. من به شخصه با اینکه توی جامعه ایرانی با بچه‌های طلاق جوری رفتار میشه که انگار اونها مرتکب اشتباهی شدن یا خطایی از اونها سر زده مشکل دارم و معتقدم بچه‌های طلاق به خاطر سختی‌های زندگیشون و مشکلات عاطفیشون خیلی زودتر بزرگ میشن و دید وسیع‌تری نسبت به بقیه به زندگی پیدا میکنن، چون از یه جایی به بعد متوجه میشن هیچ حامی پشت سرشون ندارن، چه مالی چه عاطفی، و تمام مسئولیت زندگیشون رو باید به تنهایی به دوش بکشن و بیشتر مواقع این افراد توی جامعه تبدیل به آدم‌های موفق‌تری میشن با وجود اینکه مشکلات یا اختلالاتی هم دارن که این کاملا طبیعیه. مثلا شوالیه ها به راحتی شوالیه نمی شدن، می رفتن جنگ، برای زنده موندن خودشون تلاش می کردن، با کلی جراحت جنگ رو می بردن و بعد بین مردم بر می گشتن و مردم بهشون افتخار می کردن به اینکه زنده موندن و تلاش کردن و با وجود این همه جراحت براشون افتخار آفریدن. بچه‌های طلاق هم با وجود این همه زخم، این همه مشکل زنده موندن و تبدیل به افراد موفق شدن. پس به جای تحقیر کردنشون باید به موفقیت‌هاشون احترام بذاریم و تشویقشون کنیم. شاید اگر فرزانه با وجود اینکه خودش بچه طلاق بود چنین دیدگاهی نسبت به بچه‌های طلاق داشت، هیچ وقت پافشاری نمی‌کرد و توی اون زندگی نمی‌موند و نیان هم هیچ وقت به این سرنوشت دوچار نمی‌شد. بریم سراغ حکم‌های احتمالی مجرمین. تا اینجا صحبت از اینه که یا سنگسار میشن یا اعدام. تا این لحظه هیچ دادگاهی برای این افراد تشکیل نشده، اما این پرونده به قدری سنگین و دردناک بوده برای مردم که دارن خارج از نوبت بهش رسیدگی میکنن.
متاسفانه نمیشه قطعی گفت که حکم نهایی مجرمین چی میتونه باشه، چون توی این پرونده با یکی از باگ‌های بزرگ قانون روبروییم. ولی دم نیان چه کسایین؟ کیوان و فرزانه. قاتل اصلی کیه؟ الف خ، همون پسر 19 ساله. همدستاش کیان؟ اون مادر و دختر که دستگیر شدن. اگر ثابت شه که کیوان از همه چیز بیخبر بوده و توی هیچ چیزی همکاری نداشته، به عنوان ولی دم نیان میتونه به قاتل نیان و همدستهاش رضایت بده و هیچ حکم اعدامی برای این مجرمین در کار نیست. حتی اگر مشخص شه که کیوان توی این قتل دست داشته یا مطلع بوده و به هر شکلی مجرم شناخته شه، باز هم هیچ حکم اعدام یا حبس ابدی در کار نیست، چون قانون پدر رو صاحب جان فرزند خودش میشناسه و سالانه دخترهای زیادی به واسطه پدر، برادر و شوهرشون به قتل میرسن و در نهایت پدر خانواده میاد رضایت میده و اون افراد آزاد میشن و اگر خودش مجرم باشه فقط از جنبه عمومی جرم محاکمه و مجازات میشه، چند سال حبس میکشه و بعد دوباره به آغوش جامعه برمیگرده. توی خیلی از پرونده ها قاتل با مقتولش جوری رفتار کرده که وقتی یه نفر این پرونده رو میشنوه میگه باید 100% اون قاتل اعدام شه. اما توی جامعه افرادی هستن که با اعدام به کل مخالفن و ترجیحشون اینه که قاتلین حکم حبس ابد بگیرن. به نظر شما کدومش بهتره؟ اعدام یا حبس ابد؟ اتفاقی که برای نیان افتاد قابل بخشش نیست و اگر بخشیده شه این برای بقیه عادی میشه و ممکنه شاهد تکرار چنین فاجعه‌ای توی یک شهر دیگه بشیم. دلیل اینکه اسم متجاوز و قاتل نیان الف خ منتشر شده اینه که وقتی این پسر 19 ساله مجازاتش رو کشید و اگر خیلی شانس آورد ولی دم بهش رضایت داد و آزاد شد، بتونه آزادانه بدون اینکه ترس از افشای هویتش داشته باشه توی جامعه برگرده و دوباره زندگی کنه، چون نه عکسی ازش منتشر شده نه اسم و فامیلی. چون قانون میگه تا زمانی که دیوان عالی کشور حکم نهایی نداده و مشخص نکرده که اون فرد مجرمه، شما به عنوان رسانه اجازه منتشر کردن عکس یا فیلمی از اون مجرم ندارید، مگر در موارد خاص که اون مقتول یا اون قاتل افراد سرشناس و معروفی باشن. در اون صورتی که میتونید عکس و هویتشون رو منتشر کنید. در غیر این صورت اگر هویت اون افراد افشا بشه ممکنه اون فرد اصلا تبرئه بشه و بعد از اینکه آزاد شد از اون رسانه شکایت کنه و بگه چرا عکس و فیلم منو پخش کردید، من تبرئه شدم و مجرم نیستم و شما دارید هویت من رو به عنوان یک فرد که توی جامعه دارم زندگی میکنم به خطر میندازید. متاسفانه توی جوامعی مثل ایران، افغانستان و هندوستان مردم با شنیدن خبر تعرض به یک خانوم یا یک دختر اولین چیزی که به ذهنشون میرسه و به زبون میارن اینه که قطعاً کرم از خودش بوده، خودش میخواسته، میتونسته مقابله کنه، شاید حجابش رو رعایت نکرده، شاید هم خیلی راحت رفتار کرده و متاسفانه فکر میکنن فقط تعرض برای خانومها پیش میاد و مراقب پسر بچه هاشون نیستن. اما شما به عنوان یک پدر مادر آگاه نباید اجازه بدید حتی پسر بچه هاتون با نزدیکترین افراد خانواده‌تون توی یک محیط تنها بمونن. متاسفانه وقتی به یک پسر هم تجاوز میشه همین حرفها رو میشنویم که یا پسره مشکل داشته یا خود پسره میخاریده. اکثر مردم فکر میکنن این اتفاقها برای ما پیش نمیاد، حالا یه ساعت بچه‌مون رو پیش داییش بذاریم، پیش عموش بذاریم، چه یک ساعت چه یک شب تا صبح. اگر برادرتون گفت اتفاقی نمیفته بذار بچه اینجا بمونه، دلش میخواد شب پیش داییش بخوابه، پیش عموش بخوابه، به هیچ عنوان اعتماد نکنید. اکثر تجاوزها توی دایره امن خانواده به واسطه نزدیکترین افرادتون شکل میگیره و این تجاوزها همیشه از سمت آقایون نیست. 20% متجاوزین رو خانومها تشکیل میدن. مورد داشتیم که پدر و مادر به بچه خودشون رحم نکردن و بهش تعرض کردن. پس طبیعیه که از پدر بزرگ و دایی و عمو حتی خاله هم چنین انتظارهایی بره، چون روی پیشونی هیچ کس ننوشته متجاوز و فقط کافی یک فضای مناسب برای اون فرد ایجاد بشه تو کمتر از 5 دقیقه وسوسه بشه
و بعد چنین آسیبی رو به روح و جسم اون بچه وارد کنه. برای خیلی ها سوال بود که چطور ممکنه با بچه توی این سن بشه چنین کاری کرد؟ مگه واژنش چقدر فضا داره؟ همین که چنین سوالی برای یک فرد به وجود بیاد خطرناکه و در بدترین حالت اگر به جواب چنین سوالهایی نرسیم ممکنه خدایی نکرده برای رسیدن به جوابش امتحانش کنید. پس به این سوالهای توی ذهنتون بها ندید، اما بهتون میگم تا کنجکاویتون عمیق‌تر نشه و خدایی نکرده کار دستتون نده. متاسفانه یک بیماری هست که فرد ترجیح میده به جای اینکه با یک خانم یا یک آقا رابطه داشته باشه، یک طفل معصوم رو انتخاب کنه و در طی اون رابطه وحشیانه ترین چیزهایی که به ذهنش میرسه رو روی اون پیاده کنه و یک زن یا یک مرد نمیتونه امیال جنسیش رو راضی کنه. اما به طور کلی واژن و مقعد یک خردسال فوق‌العاده ظریف‌تر و حساس‌تر از یک فردیه که به بلوغ رسیده و آسیب پذیرتره. واژن و لگن فردی که هنوز به بلوغ نرسیده به شکل کامل رشد نکرده، پس طبیعیه که اگر جسمی به زور وارد بدنش بشه دچار خونریزی فوق‌العاده شدیدی میشه. خونریزی توی این شرایط در حدیه که انگار یکی از رگ‌های اصلی بدن پاره شده و اون فرد به خاطر خونریزی شدید از دنیا میره. خاله نیان و مادر بزرگ نیان در مورد کیوان شوهر سابق فرزانه با مردم صحبت کردن و ابراز ناراحتی کردن و میگن بی‌صبرانه منتظر اینن که مجرمین تقاص این کار کثیفشون رو پس بدن. مادر فرزانه بر این باوره که کیوان پدر نیان نمیتونه دست به چنین کاری زده باشه، اما نظر فرزانه کاملا متفاوته. همچنین یک حرکت قشنگ از دخترهای ایرانی برای نیان صورت گرفت. والیبالیست های تیم نامآوران قبل از شروع یکی از بازی هاشون عکسی از نیان رو روی صفحه گوشی هاشون گذاشتن و به احترام این فرشته 1 دقیقه سکوت کردن تا ادای احترام کنن. به نظرتون ممکنه که یک پدر نسبت به زخم ها و کبودی ها یا سوختگی های روی بدن دخترش بی تفاوت باشه؟ توی خانواده‌های سنتی معمولاً دخترها رو جوری پرورش میدن که به دختر آموزش میدن باید مطیع شوهرش باشه و روی حرف شوهرش حرف نزنه، بساز باشه و توی بدترین شرایط شوهرش کنارش بمونه و زندگی رو گل و بلبل کنه. اما بهش نمیگن که همه چیز رو باید در حد معقول و کاملا 2 طرفه بپذیری و انجام بدی و ناخواسته دخترشون رو مبتلا به سندروم استکهلم میکنن، در صورتی که معمولا این سندروم برای کسی به وجود میاد که گروگان گرفته شده. فردی که گروگان گرفته میشه نسبت به گروگانگیر خودش احساس همدردی یا همدلی و وفاداری نشون میده، با وجود اینکه زندگیش وابسته به اون گروگانگیره نگران اون گروگانگیر میشه. چشمش رو روی بدیهای گروگانگیرش میبنده و فقط به اون توجه میکنه و بیخیال شرایط خودش میشه، در صورتی که خودش و زندگیش توی خطره. این دقیقاً روابط زناشویی خیلی از ایرانی هاست که به شکل سنتی و بدون آگاهی ازدواج میکنن و مرد سالاری توی اون رابطه از زن یک گروگان مهربون میسازه. از ته قلبم برای نیان و خانواده‌اش آرامش میخوام و امیدوارم هرچه سریعتر عاملین این جنایت مجازات شن. من شهداخت هستم، راوی این پرونده، و ممنونم که تا اینجا کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و مرسی.